نی همسایه نداریم، همیشه یک خونه دارم، یک دست بیو یک خونه است تمام. همیشه تو در همیشه کوری خونه در مشغول میشم. قطعی را ما او شوارم کور میکند، ما با قطعی شوردن میکنم و همین کورو پیش رفتیستند. دوگونه خیلی قشلوق دارم و هیچ هیچ که نیست. اوجا یک پاسیولکا پوینتر از تو، ما اوجا هم کام میرم. تیرمو تو بستون یکی قشلوق میرم، همین یک هفته میبونم. اوجا کی عملی تشویش میمونم کی کورو اوجا چخیر شدند و بو میبیم. ما اوجا عادت کردگیم ده. نام من عبدالرسول 56 ساله شدگیم. در این وادی قریب 20 سال خودم زندگی میکنم. من 120 سال دارم، لیکن با میفروشم و مواد میخرم. برای بنزین برای کو سوزش بوری میخرم، برای زمستان کو تور میکنم، برای پوشاک و برای چی قریب 15 سال من رسخود میکنم. یک سلمول در اینجا گوشت ارزو میگیرند، خیلی 500 چند سومونی میشود، زیاد نمیشود. در یک سال همی 5.5 چی میکنم برای هورد و برای مواد خود پوشاک همی صرف میکنم. آن زندگی من همی خیلی میگذرد. کارتوشکه برنج و همین سبزی و خیلی مکرون و اینو رو همه میخریم از کمرستان تو، از کجا دیگه. اینجا در خیلی هورد قیمت، یعنی هورد مثل 280 سومونی نرخش. همه برنج و همه دیگر رو با ارزانتر 8 و همه چی میبیان، همه چی شکر میبیان کلوش 12 سومونی 9 سومونی است. همین قدر 3 قیمت میخریم، مجبور هستیم. این میوان نیست بپشه. اگر از چی میبیارن نمی از کشتوکو میبیان میخوریم یک بار، اگر نیم نمیخوریم. یک سزون ده همه سیب و بولبولو همه رو دیگر نگون چی.
یک بومی چشم با تمام دیگر نیست. همه سه میبرن کلاش 6 سومونی. خواهی انگور با قیمت در 10 پامدور 12 بودرینگ 12 زدولو 12 یا 15 قیمت داره. شرایط برنکو بسیار وزینه. اول که اوش خنکای کورو بورش بسیاره. همه کور دستی پیش میرده. کورش بسیاره یو خیلی هر کور توقت کردن نکورده. در خونه این ایساری و کور خوجگی ایسار میکنم. در خونه خیلی پخت و پاز خونه گو و میدوشم و شیر وای میکنم. خیلی شیر هر چی تیار کرده میشه وقت بسیار میگیرده. های شیر نه جرغوت تیار میکنیم، پنیر تیار میکنیم، خیلی مخشه خیلی با یک طرف میگذاریم. با جرغوت و خیلی چکه تیار میکنیم. همه چیزی که همه محصولات های شیری است یه همش دستی تیار کرده میشه. خیلی شهر بسیار خوبه با کور برنکو دیگر ایده. یکو که من قطعی شوارو با کور خوشگی به میجه است. من کو شهر در رفتنم خوش ندارم. خیلی کمام توقع پرتوفته میرم.